بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. ما شما در درس قبلی خواندیم که القرآن کله بالتوحید. چی معنی؟ تمامی قرآن از نشان درباره توحید است. هدف اساسی قرآن توحید است و در اولش گفتیم که بعضی آیات قرآن هست که اونا چی تشریح میکنن؟ ماشاءالله اقسام توحید. خب و اقسام توحید ما شما تقسیم کردیم بر چند بخش؟ سه بخش. گفتیم توحید ربوبیت است، توحید الربوبیه و توحید الالوهیه، توحید الالوهیه و ثالثا توحید الاسماء و الصفات. خب توحید به سه بخش تقسیم شد که توحید ربوبیت بود و توحید الوهیت بود و توحید اسماء و صفات. یعنی توحید در یک اقسام در بود، چه در ربوبیت توحید بود، در الوهیت توحید بود او در اسماء و صفات. بیا درسم شروع که به حساب در ربوبیت بون گلشه. در ربوبیت توحید سر هم تعریف و ایشی افراد الله سبحانه و تعالی في أفعاله ما شاء الله. يعني الله سبحانه وتعالى يوالد يكون الله سبحانه وتعالى في أفعاله در أفعاله. در الله سبحانه وتعالى أفعاله فكرونه که يوالد. خب این گفتیم که از افعال الله که است خلق کردن است. چی بود اولش؟ خلق کردن بود. و در مقابل افعال الله اینجا مثلا انسان گفتیم افعال الله را بشناسیم و افعال انسان را بشناسیم. حال افعال الله را وقتی که افعال الله را بشناسیم، افعال الله خلق کردن است. چون افعال الله هست، افعال الله همیشه کامل می باشه و افعال انسان همیشه ناقص می باشه. مثلا اگر خلق کردن الله را ما شما می‌دانیم، می‌فهمیم که الله فعلش خالق است، خالق آسمان هاست، خالق زمین است. اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. پس الله متعال وقتی که یک چیز را اراده کرد و امر کرد، خلاص شو میشه. آسمان ها را گفت خلق شد، خلق شد. زمین را گفت خلق شد، خلق شد. اما خلقت انسان وقتی که انسان بخواد یک چیز بسازه، تا که مثلا چوب نداشته باشم به ساخته نمیتونه. مثلا انسان آسمان ساخته نمیتونه، انسان نمیتونه آفتاب بسازه، حتی یک خونی که در وجود انسان است این ساخته نمیتونه، میره از دیگران میگیره. و اگر یکان چیزی میسازه او هم از همون چیزهایی که الله متعال برش خلق کرده فقط او را تغییر و تبدیل میکنه. آینه مثلا او میکنه و مثلا یک وسیله جور میکنه. متوجه هستیم؟ پس افعال مخلوق ناقص است، افعال الله کامل است. وقتی که الله خلق کننده هست، اینال خلق کننده ملائکه الله هست، خلق کننده پیامبران الله هست، خلق کننده نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین، تمام انسان ها الله هست. خلق کننده آسمان، زمین، عرش، کرسی، لوح، جنت، دوزخ، قیامت، صراط، قنطره، خالق تمام از اینا کی است؟ الله متعال سبحانه و تعالی است. پس ملائکه، پیامبران، انسانها، جنها، حیوانات، نباتات، دواب، جنبنده ها، دواب بگن جنبنده ها، تمام از اینا را الله متعال خلق کرده است. این افعال الله متعال است که ما و شما انشاءالله تعالی افعال الله متعال در قرآن نشان به شکل علمی میخوانیم. خب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آمدیم سر افعال الله سبحانه و تعالی.
اول گفتیم که از افعال الله متعال چی است؟ خلق کردن است. پس ببخشید در پالی از اینکه ما شما گفتیم که افعال الله خلق کردن است، ببین اینمی خالقی که خلق کرده آسمان، زمین، عرش، کرسی، لوح، جنت، دوزخ، ملائکه، پیامبران، اینمی خالقی که اینا را خلق کرده، اینمی خالق حفظ کننده هزیان است. متوجه هستیم؟ همین مرد الله خلق کرده حفظ ما کی میکنه؟ الله میکنه. خب مالک متصرف هم الله است، یعنی مالک تمام این امور الله است و تصرف هم به کل ازیا کی میکنه؟ الله میکنه. زندگی الله میکنه، مرگ الله میکنه، تقدیر چه الله نوشته میکنه، تمامش داره. پس الله خلق کننده هست، حفظ کننده هست، مالک متصرف است. الله سبحانه و تعالی روزی دهنده است، روزیش هم الله میده، شفا دهنده هم الله هست، تقدیر کننده هم الله هست. تعیین قوانین، تعیین حق و باطل هم، حق و باطل، حلال و حرام، این هم از جانب الله است. پس مسلمان عقیده داره که وقتی توحید ربوبیت خوانیم که افعال الله یگانه هست، خلق کننده هست، حفظ کننده هست، مالک متصرف، روزی دهنده، شفا دهنده، تقدیر کننده، تعیین کننده حق و باطل خودش الله هست. مونگا تاسو ویل چه کله چې الله کړو په باره عقیده لرو چې الله یوالی ده، د دې په کړونو کې نو خلق کوونکی الله ده. آسمانونه، مځکې، عرش، کرسی، لوح، قلم، ملائکې، پیغمبرونه، انسانان، جنیات، حیوانات، دا ټول الله خلق کړی. همغه خالق چې دا ټول خلق کړی د دوی ساتندوی هم الله ده، د دې ساتنه الله سبحانه و تعالی کوي. د دې مالک متصرف هم الله ده، دوی ته روزي هم الله ورکوي، شفا هم الله ورکوي، او د دې تقدیر هم الله تعینوي، او دا چې د دې لپاره څه قانون تعین کړي هغه هم د حق و باطل و حلال و حرام و جایز و ناجایز ټول قوانین الله تعینوي. نو دې ته توحید په ربوبیت کې ویل کېږي. او دا اوس راځو قرآن عظیم الشان کې آیتونه ګورو چې ربوبیت توحید مونږ تاسو ته څنګه آیات کوم آیات دي په دې باره کې. اول آیت د بقره سوره و، اول آیت از سوره بقره بود، آیت 21. در آیت 21 بقره دیروز هم ما شما خواندیم که الله متعال سبحانه و تعالی گفت یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، ای مردم شما عبادت کنید ربتان را، الذی او ذاتی که خلقکم شما را خلق کرده و الذین من قبلکم و کسانی که قبل از شما بود اینا را هم الله خلق کرده، لعلکم تتقون، تا که شما تقوا حاصل کنید. باز گفتیم که آدم و حوا را هم الله خلق کرده. سوره نساء آیت اول پیدا کردیم، سوره نساء آیت اول پیدا میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم، ای مردم اتقوا بترسید ربکم از پروردگارتان، الذی خلقکم ذاتی که شما را خلق کردن، من نفس واحده از یک نفس که او نفس آدم علیه السلام بود، و خلق منها زوجها و خلق کرد از همین آدم علیه السلام همسرش که از قبیله آدم علیه السلام به حوا خلق شد. بناهن خانمها پیغمبرزاده شدن، دوست الله شدن، شخصیت های عالی شدن. باز از همین خانم و شوهر و بث منهما، از همین خانم و شوهر، از همین زن و مرد الله نشر کرد، خلق کرد رجالا کثیرا، مردهای زیادی را، و نساء و خانمهای بسیار زیادی را،
دخترها و زنای محترم زیاد را واتقوا الله الذی، پس بترسید شما از الله و ذاتی که تساءلون به، شما بنام از سوال میکنید. والارحام، واتقوا الارحام، میکسن در مورد ارحام، رحم ها، صله رحم هم از الله بترسید که صله رحم قطع نکنید. ان الله کان علیکم رقیبا، الله متعال مراقب شماست. از این آیت شریفه کدام درس ها را میگیریم؟ هر آیت که میخوانیم باید از اون آیت چندین درس بگیریم. هر آیت چه باید دید؟ آیت نباید مون درسون واخلو. اول درس نه یا ایها الناس. از یا ایها الناس درس میگیریم که پیام قرآن که است، پیام الله که است، این پیام جهانی هست برای تمام بشریت. این انسان میتونه امریکایی باشه، میتونه اروپایی باشه، میتونه آسیایی باشه، میتونه افریقایی باشه، میتونه که از استرالیا و انتارکتیکا، از تمام از این قارات مختلف، سیاه، سفید، زردپوست، همه بنده های الله هستند. پس انسان هایی که قوم پرستی میکنن یا در علمی آیت قرآن تکرار میکنن، قوم پرستا مسلمان نیستن. انسان مسلمان سر میز خود یک نقشه دنیا را بره، انی جاعل فی الارض خلیفه، و پیام الله را باید برچی کنه و تمام بشریت بده، و تمام بشریت پیام الله را برسه. اتقوا ربکم، شما بترسید از پروردگارتان. درباره تقوا ما بحث نمیکنم به خاطر ازی که درباره تقوا روزای جمعه ما در مسجد تکبیر درس داریم. الذی خلقکم، او ذاتی که شما را خلق کرده. پس این توحید ربوبیت چی را بیان میکنه؟ توحید ربوبیت یعنی افراد الله فی خلقه، افراد الله فی افعاله. لکن اینجا چی میشه؟ یگانه که الله در چی است؟ در خلق کردن. من نفس واحده، از این درس میگیریم که تمام بشریت از آدم علیه السلام اولاد آدم علیه السلام هستند. این رد میکنن نظریات سیکولرهای بیدینه یا داروینیست هایی را که اونا میگن که اصل انسان چی است؟ شادی است. خلاص اونا باشن شادی خیل تخلص کنن، ما شما آدم خیل هستیم، پیغمبر زاده هستیم. سیستیم؟ با ما قسم باشه. کسی که نگمه چوچه شادی هستن، الله متعال که شادی آخر باشه. و ما شما را که آدم علیه السلام و مادر ما بی حوا علیه السلام حشر کرد. و خلق منها زوجها، بی حوا را الله از چی خلق کرد؟ از آدم علیه السلام. پس از این درس بگیریم که به زنها بسیار احترام بکنیم چون اونها پیغمبر زاده هستند. ما و شما خاکی خیل هستیم، اونا پیغمبر خیل. خانم ها با مادرتان، با خواهرتان، با همسرتان، با دخترتان بسیار محترمانه برخورد بکنید. و امی قسم که ما مردها اصل ما از آدم علیه السلام، اصل ما از خاک است، از اونا هم عین است. و بث منهما رجالا کثیرا و نساء، الله متعال میگه که پس از این درس میگیره که تمام زنها و مردهای انسانها که هستند اولادی آدم علیه السلام هستند. و اتقوا الله، بازم الله متعال به تقوا عمل میکنه. بسیار در قرآن تاکید زیاد در سر تقوا هست. شما بترسید از الله الذی هو ذاتی. و اتقوا الله، وقتی که الله اینجا میگه درس بسیار بزرگی که این است از کلمه الله که انسان‌های مسلمانی که عقیده خواندن و قرآن خواندن از گفتن کلمات خدا و خدای و سختن و بگوان و گاو و یکا پرهیز بکنن. الله خدا معرفی میکنه که نام من الله است، کتاب الله هست. در اینجا ضرورت نیست که ما ترجمه کنیم نام من. سیستم نام هیچ کس ما ترجمه نمیکنیم. هر کس ببینی نام چیست میگه نام من عبدالله هست. خیلی ما ترجمهش میکنیم. او بنده خدا چطور هستی؟
کی گفتیم؟ وقتی که نام هیچ کس ترجمه نمیکنیم، ادب با اللهی است که نامش باید ما غرض نگیریم و ترجمه نکنیم. خدا کس ترجمه صاحب است، ترجمه مالک است. کلمه الله را کس ترجمه کرده نمیتونه. در کلمه الله که است، علمای عقیده میگن که در کلمه الله تمام صفات الله نهفته است. تمام صفات الله است. وقتی که یک مرتبه میگی که یا الله، به این معنی که تو تمام صفات الله را یاد کردی، چقدر ثواب داره. اگر میلیارد مرتبه هم خدا خدا بگی، ثواب بر تو داده نمیشه. این آدم های هوشیار گپ ثواب دار میگه یا بی ثواب؟ از این خاطر اگر کس در درس من خدا گفت، آتش میکنه. الله میگویم و الله سبحانه و تعالی. این میخواستم یاد بگیریم. ان الله یقین داشته باشید. خواه واتقوا الله الذي تساءلون به. شما وقتی که سوال میکنید یا قسم میخورید، به نام الله یاد میکنید. پس شما از الله بترسید. والارحام درس دیگری است که انسان مسلمان هر قدر شما جوانا که دیندار شدیم، به مو اندازه به مادر پدرتان محترمانه برخورد کنید. حتی اگر مادر پدرتان ضعیف الایمان هم باشه، به مادر پدرتان به خاطر حکم الله احترام کنید. متوجه هستید؟ به خاله و عمه و کاکا و مامایتان به خاطر الله، چون امر الله هست که الله میگه که وقت تقوا می داشته باشی که الله را بشناسی و به الله احترام میکنی، و وقت تقوا می داشته باشی که صله رحم داشته باشی. انسان که صله رحم نداره او چی است؟ او با تقوا گفته نمیشه. ان الله کان علیکم رقیبا. او مردم مراقبتان کی هست؟ رقیبتان الله هست. اگر در سر کامپیوتر کشتی مراقبت الله هست. اگر موبایل ته در خانگاه که تنهایی بردی چالان کردی، اونجا هم فکر باشه که مراقب کی هست؟ الله هست. از الله بترسه هر لحظه زندگی و در تطبیق احکام. خب هدف اینجا در این سوره چی بود که این سوره آیت مبارکه که هست، این هم درباره چی هست؟ درباره خلقت آدم و حوا علیهم السلام که است. همچنان قرآن عظیم شان در ما شما در سوره سجده آیت 8 پیدا بکنیم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. یکی اصل است، یکی نسل. اصلش از خاک است و نسلش از آب. خب الله سبحانه تعالی خلق الانبیاء، تمام پیغمبران را هم الله خلق کرده. آدم علیه السلام بدون پدر و مادر خلق کرد. عیسی علیه السلام الله متعال بدون پدر خلق کرد. در سوره آل عمران آیت 59 إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. إن مثل عيسى عند الله يقينا الله مطالعه که مثال عیسی علیه السلام عند الله بنزد الله كمثل آدم، مثل آدم علیه السلام وارث. خلقه من تراب، الله متعال خلق کرد از خاک. ثم قال له کن فیکون، باز برش گفت که شو، پس شد. این یقین ولرای مسلمانان شه مثل عیسی علیه السلام مثال شده عند الله دی الله پنست که مثل آدم لکه آدم علیه السلام ده. خلقه من تراب، اندارنگه چه آدم علیه السلام خلق کرد خاورونه. ثم قال له کن فیکون، بیاوتر چه اوسه او شوم. از این تو قرآن چی یاد میگیریم؟ از این یاد میگیریم که الله متعال در جواب کسانی که عیسی علیه السلام میگن چون بدون پدر پیدا شدن، العیاذ بالله را میگن ابن الله. و قالت النصارى المسیح ابن الله. الله رد میکنه، میگه این گفتن غلط است. اینمی قسم که
عیسی علیه السلام الله با قدرت خود بدون پدر خلق کرد، اگه بدون پدر خلق کردن دلیل شود که او العیاذ بالله بچه خدا بچه الله شود، پس آدم علیه السلام به پدر و به مادر خلق شده. خیلی چرا اون انسان میگین؟ پس عقیده خودتان گپ خودتان رد میکنید. شما میگید عیسی علیه السلام به خاطر که پدر نداشت. آدم علیه السلام خیر او هم پدر نداشت. الله متعال میگه مثال عیسی مثل آدم علیه السلام است. وقتی که آدم علیه السلام خلق شد کن فیکون، عیسی علیه السلام هم چی شد؟ کن فیکون، پس هم خلق شد. پس آدم علیه السلام و عیسی علیه السلام هردوشان پیغمبر الله هستند و کسایی که در قسمت از افراط میکنن اینا گمراه هستند. به می خاطر الله متعال در سوره مائده آیت 17 چی میگه؟ لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. در این آیت شریف الله متعال چی میگه؟ لقد کفر الذین، لقد یقینا که کفر الذین کافر شدن کسانی که قالوا گفتن ان الله یقینا الله کس هو المسیح ابن مریم، العیاذ بالله گفتن عیسی ابن مریم کسی الله است یا خالق است. قل فمن یملک من الله شیئا، برشان بگو که کی میتونه از الله چیزی را مالک شود؟ نه عیسی میتونه و نه دیگر پیغمبرای یا ملائکه هم نمیتونه. کی میتونه که از الله مالک شود؟ یهلک المسیح ابن مریم و امه، وقتی که الله اگر بخواه هلاک بکنه ام عیسی ابن مریم و ام مادرش و من فی الارض جمیعا، و یا تمامی که کسایی که در زمین از کلشانه الله هلاک بکنه. ولله ملک السماوات والارض، مالک متصرف خاص الله است. ولله و خاص برای الله است ملک السماوات والارض، مالکیت و تصرف آسمان ها و زمین و ما بینهما و آنچه در بینشان است. یخلق ما یشاء، اینجا الله متعال میگه یخلق، توحید چی شد؟ ربوبیت شد. افراد الله فی خلقه فی فعله، یخلق ما یشاء، خلق میکنه چه خواسته باشه. والله علی کل شیء قدیر، الله هست به هر چیز قدیر است. لقد یقین سر کفر کافران سو الذین هر خلق چه قالوا یویل ان الله هو المسیح، به یقین سر الله عیسی مسیح ابن مریم. قل ای رسول الله صلی الله علیه و آله فمن یملک من الله شیئا، سو کولی چی مالکیت ولدی تصرف ولدی الله نبکن شیء این اراده که چی الله وغوری ان یهلک المسیح ابن مریم، چه هلاکی عیسی ابن مریم و امه و بدی مور و من فی الارض جمیعا، و طول خلق چه کم ذکر کی ولله ملک السماوات والارض، او یقین ولره مؤمن و موحدین و مالکیت و تصرف دی آسمانو را بنزکه و ما بینهما و همه شیان چه بنزکو و آسمانو کلی داده طول مالکیت و تصرف دی خاص چه دی پاره ده؟ الله دی پاره. یخلق ما یشاء، الله هر شی چه بوردی خلقی دلتا توحید ربوبیت ده. والله علی کل شیء قدیر، والله سبحانه وتعالی به هر شی قدرت داره. ابراهیم علیه السلام هم الله متعال خلق کرده. سوره شعراء آیت 78 قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين. يعني إبراهيم عليه السلام چی گفت؟ الذي الله ذاتی است که خلقنی، یعنی در توحید ربوبیت ابراهیم علیه السلام هم عقیده داره و عقیده پیغمبران است. الذی میگه الله چی است؟
رب العالمین است. قبل از گفت فانهم عدو لی، تمام بت‌ها و قبرها و چیزایی که شما پرستش میکنین این معبودای باطل شما دشمن ما هست. الا رب العالمین، بغیر از رب العالمین الذی، ذاتی که خلقنی، که مرا خلق کرده، فهو یهدین، بس او ذات مرا هدایت میکنه. زکریا و یحیی علیهم السلام هم الله خلق کرده. در سوره مریم آیت 8: یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی، ای زکریا علیه السلام ما تو را بشارت میدیم. انا، اینجا یک درس اعتقادی هست، از این یاد بگیریم. الله متعال با ذات با عظمت خود بعضی اوقات ضمیر مفرد استعمال میکنه در قرآن عظیمشان و بعضی اوقات ضمیر جمع. حکمت چی است؟ در جاهایی که الله متعال توحید بیان میکنه، وحدانیت خود بیان میکنه، در اونجا ضمیر مفرد استعمال میکنه. قل هو الله احد، هو ضمیر مفرد است. الله الصمد، لم یلد، یلد که هم هو مستتر است. ولم یولد، ای هم هو مستتر است. ولم یکن له، ای حاضر له که است، اینجا هم چی است؟ یکونش ضمیر مفرد است. چرا اینجا بحث سر چی است؟ سر وحدانیت و توحید است. اما در جاهایی که الله متعال عظمت خدا بیان میکنن، قدرت خدا بیان میکنن، جلال و بزرگی خدا بیان میکنن، بازوی در زبان عربی قانون است که ضمیر چی استعمال میشه؟ جمع استعمال میشه. مثلا انا، الله نمیگه که انا، میگه انا نحن نزلنا القرآن و انا له لحافظون. اینجا قدرت خدا نشان میده که اینمی قرآن الله متعال میگه ما نازل کردیم و اینمی رو ما حفظ میکنیم. اینجا هم شما سعی کنید وقتی که زکریا علیه السلام برای الله متعال گفت که مخو خانم چی است؟ خانم مخو نازا هست، خود ما ریش سفید هستم، مویان سرم کنش سفید شده، چطور اولاد به دنیا بیارم؟ الله متعال برش گفت که یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی. صحیح؟ باز اینجا الله متعال برش چی میگه؟ قال كذلك قال ربك هو علي حي وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. ای زکریا علیه السلام تو هم قبلا چیزی نبودی، من تو را خلق کردم، این فرزند تو را هم چی میکنم؟ اینجا الله متعال در قرآن عظیمشان قوت و قدرت و عظمت خدا بیان میکنه. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. میبینیم اینجا الله متعال میگه که وقتی الله متعال گفت یا زکریا، ای زکریا علیه السلام انا نبشرک، ما با قدرت و جلال و عظمت خود تو را نبشرک خوشخبری میدیم. ای زکریا علیه السلام مو بخبال عظمت و قدرت تاسو تا زیر برکه و به غلام به یک فرزند به یوزوی اسمه که نام ازمو بچه چی باشه؟ یحیی باشه. لم نجعل له من قبل سمیا، قبلا این قسمی نام کس نداشت. قال رب، آل زکریا علیه السلام به طرف عاجزی خود سعی میکنه، میگه رب ای پروردگار ما، ای خلق کننده آسمان ها و زمین که ربوبیت خاص بر تو هست. ای بر ربوبیت الله را به نامش یاد میکنه. انا یکون لی غلام، چه قسم من فرزند داشته باشم در عالم اسباب، پیغمبر در عالم اسباب زندگی میکنه، من چه قسم میتونم فرزند داشته باشم؟ و کانت امرأتی عاقرا، همسر من خو وقتی که جوان بود نازا بود، اولاد به دنیا آورده نمیتونست. وقد بلغت، و ما خودم هم رسیدیم من الکبر، از کهنسالی و بزرگی عتیه، بسیار و مستند بسیار پیش رفته و بسیار زیاد. قال الله تعالی كذلك قال ربك، اینمی قسم بر رب گفته، ملائکه برش وحی میده که اینمی قسم رب تو گفته که
هو علی حی، خب برای ما آسان است. این اسباب مربوط شما هست، اما الله که از برش است آسان است. وقد خلقتک، و یقینا که ما تو را خلق کردم در حالی که ما تو را خلق کردم من قبل از این ولم تکو شیئا، خودت هم چیزی نبودی. از این آیت شریف ما و شما چند درس میگیریم. اول درس میگیریم که پیغمبران، نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین برای کس بچه و دختر دادن نمیتونه. امروز مردمایی که به قبرها میرن و زیارتها میرن که برای بچه و دختر بده، اوی قرآن نمیفهمن و عقیده صحیح به قرآن نداره. اگر عقیده صحیح به قرآن میداشت، زکریا علیه السلام بسیار پیغمبر بزرگوار است، لکن خودش به الله رجوع میکنه. قال ربی اینی وحن العظم منی واشتعل الرأس شیئا، به الله متعال دعا میکنه، چرا که ربوبیت الله خلق کردن است. پس اینجا اول باید بفهمیم که ربوبیت کار الله است و پیغمبران مخلوق هستند، اولاد الله میده. خب و بشارت هم و پیغمبران غیب نمیفهمیدن. دیگر درس میگیم که زکریا علیه السلام غیب نمیفهمید. بعضی کسا میگه پیغمبران غیب نمیفهمید. اگر زکریا علیه السلام غیب نمیفهمید خب باید میفهمید که ما باز بچه دار میشیم. پس غیب نمیفهمید، الله برش از عالم غیب خبر داد. سوم درس که میگیم قال ربی ان یکون لی غلام، قال ربی که پیغمبران بر ربوبیت الله ایمان دارن، از این خاطر زکریا علیه السلام به ربوبیت الله تسلیم شد. لکن درس چهارمی است که پیغمبران در عالم اسباب زندگی میکنن، از این خاطر زکریا علیه السلام عالم اسباب می هست که اگر کس اولاد میخواد باید شوهر هم جوان باشه، خانمش هم جوان باشه و نازانه باشه. لکن الله متعال از مافوق اسباب میگه. الله خالق اسباب هم است و مافوق اسباب هم به تصرف الله است. دیگه زکریا علیه السلام میگه که از کجا شما برای اولاد خودم خانه و مردم ما ضعیف هم هستیم. قال كذلك قال ربك، برش گفت که این نمی قسم رب تو برای تو گفته. چی گفته الله؟ من رب هستم، رب العالمین هستم، هو علی حیین. این برای تو سختی میکنه که مخلوق هستی، برای الله بسیار آسان است. و تو هم قبلا مخلوق بودی و آل هم خالمت هم مخلوق بود، همه از اینا. خب و در سوره حجر آیت 27 میخوانیم. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. والجان و جنها الله متعال میگه خلقناه، ما خلق کردیم من قبل از این، یعنی پیش از آدم علیه السلام الله متعال جنها را خلق کرده بود. از چی اونا خلق شدن؟ از آتش خلق شدن. پس اصل خلقت جنها از چی است؟ از آتش است. از انسان ها اصل خلقت چی است؟ از خاک است. خب عالمه که خالق آسمان ها و زمین هم الله است. در سوره ابراهیم آیت 32 الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. الله الذي الله الزاد خلق السماوات خلق کرده آسمانون و الارض و مزکه و انزل من السماء او نازل کرده آسمان ماء اوبو فاخرج نور استلی به بواسطه دغه اوبو من الثمرات للمیوون رزقا لكم تاسوته رزق روزی وسخر لكم او مسخر کرده تاسو دپاره الفلک کشتی تجریه فی البحر ترچه حرکت میکی به بحرونو که به امره در الله به امر وسخر لكم الانهار او هم دارن تاسو تا سینون هم مسخر کرده. پس از این آیت شریف ما و شما درس میگیریم که الله متعال اول خدا معرفی میکنه، میگه الله متوجه هستیم؟ الله ذات است که ربوبیت دارد. خلق السماوات و الارض، خالق آسمان ها و زمین هم کی است؟ الله است. خب خالق آفتاب و مهتاب هم الله است، خالق شب و روز هم الله است، خالق حیوانات هم الله است، خالق دواب هم
الله است، یعنی تمام از اینا خالقش الله متعال است. درباره کل از آیات بسیار زیاد است، لکن نمیتونیم کل آیات اگر بگویم باز یک قسم وقت با شما زیاد تیر میشه. فقط آیاتی که در اونجا خلقت آسمان ها هست، زمین است، خلقت شب و روز است، کل از اینا یا آیات قرآن هست که شما به اون مراجعه بکنیم. مثلا مهم سر دوم افراد الله بالملک والتصرف. دیگر توحید ربوبیت بخش دیگه چی است؟ یگانگی الله در مالکیت و در تصرف. یعنی انسان مسلمان موحد عقیده داشته باشه که مالکی آسمان و زمین، مالکی انسان ها و جن ها و حیوانات و ملائکه همش الله هست و تصرف در اینا هم کی میکنه؟ الله میکنه. نه کفتر شاید شمشیره تصرف کرده میتونه کی رو بکشه، نه مایه های کدام فلانی شخص او میتونه که تصرف بکنه، نه کدام شخص دیگه میتونه تصرف بکنه. مالک متصرف از اینا کی است؟ الله است. ولا شک، علمای عقیده میگن که شک نیست ان الملک والمالک من اسماء الله. ملک و مالک از نامای الله است. فهو الذي يملك التصرف الكامل. پس الله هست که تصرف کامل داره. ما شما اگر تصرف هم داریم، مثلا در قلم کلمه که تصرف داره که میتونیم از استفاده کنیم، لکن اون مالک متصرفی که در آسمان ها و زمین، در زندگی و در تقدیر، در این تصرف میکنه الله است. و الرب، علامه ابن کثیر رحمت الله علیه در تفسیر ابن کثیر میگه در جلد 1 صفحه 25 و الرب هو المالک المتصرف. رب کی هست؟ مالک متصرف است. پس الله متعال مالک متصرف دنیا هست و از آخرت است. از آخرت در سوره فاتحه چی میگه؟ آیت 4: الحمد لله رب العالمین. حمد و ثنا و صفت است خاص به الله که رب العالمین، رب تمام عالمیان است، الرحمن الرحیم است، مالک یوم الدین، مالک متصرف روز آخرت است. در روز آخرت هم رب العالمین مالک دنیا هست، رب مخلوقات در دنیا هست و هم در آخرت. در آیت 189 آل عمران ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله و خاص بر الله است. لام علمای زبان شناس میگن که لام تخصیص است، یعنی خاص بر الله است. ملک السماوات والارض، مالکیت و تصرف در آسمان ها و زمین. والله علی کل شیء قدیر، الله بر هر چیز قدیر است. پس مالک متصرف آسمان ها و زمین کی است؟ الله است. در سوره شورا آیت 49 لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. برادران عزیز، خواهرای محترم، قرآن بر از این هست که ما الله را بشناسیم، وحدانیت الله را بشناسیم. مطابق قرآن الله را بشناسیم و زندگی بکنیم. الله متعال اینجا مالکیت و تصرف خود در قسمت اولادها بیان میکنه. لله ملک السماوات والارض. او مردم، مالک آسمان ها و زمین، مالک تصرف میکنه کی است؟ الله است. یخلق ما یشاء. الله متعال هر چی که خواسته باشه او را خلق میکنه. چرا؟ الله خلق کننده آسمان ها و زمین و آنچه که در آسمان ها و زمین مخلوقات است کل از که خلق کرده الله. حال یک نکته بسیار مهمه را که بسیاری مردم ها در شرک واقع میشن، در شرک در ربوبیت. یکی میگه مثلا فلانی در فلانی جای رفت برش بچه داد، بت پرستا میگه پیش بت رفتم برای ما بچه داد، قبر پرستا میگه در فلانی قبر رفتم برای ما بچه داد.
بعضی کسا خانم خود العیاذ بالله شریک میکنه با الله، برای خانم خود میگه اگر این دفعه خانه دختر شد باز من تو را چی میکنم؟ طلاق میدم. یعنی که مالک متصرف تو هستی، رب من تو هستی. بعضی خلق بتان رو تزی، بعضی خلق قبرون رو تزی و در بتان یا در قبرون هم تا زوی و لور را که بعضی خلق فالبینان و تعویزگران رو تزی چه لور نگوارم، زوی گوارم. تو کوایسش در تبدیل که مالک متصرف تو فالبینی، تو تعویزگری. بعضی خلق شرک به ربوبیت راوی بله خزی دوایی که داوری لور وسطا و ما باندی طلاق دیتا شرک به چیشی که باید دیگی؟ الله سبحانه و تعالی دوی بزرگ که سوایی الله وی چو ولله ملک السماوات والارض ای خلقو مالکیت دی آسمانون و دی مزک و دی چا بلاس کدن؟ دی الله بلاس کدن یخلق ما یشا هر شای چو بوری خلقی یهب لمن یشا و اناثا یهب وهاب کی است؟ الله است. ذات وهاب کی است؟ الله است. الله متعال میگه که یهب لمن یشاء برای بعضی کسا حبت بخشش توفه میده الله متعال اناثا دخترها. الله متعال از بچه کده دختر پیش کرده. یعنی او مردم دختر داشتن برکت است، عزت است. بعد توفه الله است. تو که دی مخالفت میکنی باز یکم تا بیدینه باز میخیدن در الله حکم میکنه که نامش هم بسیده مانه. دختر خدا میگه نامش چیست؟ بسیده، یعنی بسش است. دیگه دختر بس سوگایی، بس بیبی. العیاذ بالله. مالک متصرفانه حکم که زیر کورون دیندن نمونه لدی در اون دیوال رو باید دیگه و لوکانه که داری در داری مرتبط شد بسیده نور میگه بسیده. دیتا نور روم زده باید ما هم بس بیبیده. زمانه یعنی بیبیان نمی بسته. بس سوگایی. بیبی خاتمه. ختم سخلاص نور رو دار الله وی چه یهب لمن یشاء اناثا الله متعال بعض خلقو تا توفه ورکی لورگانی و یهب لمن یشاء الذکور برای بعضی ها بچه میده. این دختر دادن و بچه دادن کار الله هست. این زن بیچاره هم داری تصرف نداره و تو که میگی که تو طلاق هستی توی مالک متصرف ساختی تو خودت مشرک شدی. بعضی کسا در روز قیامت میخیزه باز بخیر سهل میگریم خب که خوب هجا رفته لیکن در روز قیامت که ابو جهل چرا عقیده کی است؟ ابو جهل است. همین آیت قرآن نمیفهم. الله میگه یهب لمن یشاء اناثا الله هست که برای بعضی کسا دختر توفه میده و یهب لمن یشاء الذکور و برای بعضی ها توفه میده چی نه؟ پسر او یزوجهم ذکرانا و اناثا برای بعضی کسای دیگه اردوش میده. یزوجهم یعنی جفت اردوش برشان میده. ذکرانا و اناثا هم بچه داره هم دختر داره. بعضی زیاد دختر دارن، بعضی بچه دارن، بعضی اردوش دارن، بچه و دختر دارن. و یجعل من یشاء عقیما بعضی را عقیم کی میسازه؟ الله میسازه. حالا اگر کسی خانم ملامت میکنه این در حقیقت دشمن خانم خود نیست، دشمن الله است و دشمن جان خود است که خدا مشرک ساخته. چرا او عقیم کی ساخته؟ نازا الله ساخته. انه علیم قدیر. فکرتون باشه که الله هم عالم است و هم قدرتمند. متوجه شدید؟ چقدر سخت است، چقدر عقیده مردم بیاید چند فیصد افغانستان عقیده بیاید قرآن مشرک هستند. اگر نشک در تذکره جن باید نشک در تذکره خود مسلمان. اما وقتی که بیایی در قرآن شریف سر کنی عقیدهش که در قرآن سر بدی که عقیدهش عقیده ابو جهل است. متوجه هستی؟ بعضی کسا فالبی نمیره میگه زن من آزاد هست تو برده. یکی مسائل ساینسی و طبی هست که یک نفر مثلا خانمش مشکل داره یا شوهر مشکل داره پیش دکتر میره او بعضی دواها و درایی که برشان داده میشه که اون مشکلاتی در عالم اسباب است اما در مافوق اسباب که است الله تعیین کرده او رو دیگه باز کس تغییر داده نمیتونه. خب پس در ملکیت و تصرف الله نباید کس مخلوق شریک بسازه.
مالک بلاد و رقاب، مالک تمام جهان و رقاب و مالکی که به انسان قدرت میده و یا قدرت از انسان میگیره، مالک عزت و ذلت که کیره از عزت میده کیره ذلیل میسازه، کلش الله هست. آل عمران آیت 26 ببینید. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالک الملک، گویا یا الله تو مالک ده حکومتون دی، تؤتی الملک حکومت ورکی من تشاء هر شده چه بوده و تنزع الملک او اخلی مالکیت و پارچهی من تشاء هر شما چه بوده و تو عز و عزت ورکی من تشاء هر سوک چه بوده و تو ذل او ذلت ورکی من تشاء هر سوک چه بوده بیدک الخیر تا پداست که خیرونه انک علی کل شیء قدیر، تو به هر شی باید قدرتمندی. از این با شما درس میگیریم که اول الله متعال میگه قل بگو. از کلمه قل حتی یک کافر استنباط کرده بود، گفت ما وقتی که دیدیم ما فکر کنیم قرآن شریف پیغمبر نوشته کرده، لیکن وقتی که کلمه قل خواندیم فهمیدیم که ذات ذوالجلال هست که برای پیغمبر میگه تو بگو. این قل بر چی معناست؟ به این معناست که یعنی خالق متعال برای کی میگه؟ برای پیغمبر. پس پیغمبر مخلوق است، پیغمبر است، کلام کی است؟ کلام الله است. الله درش میگه قل بگوی محمد صلی الله علیه و سلم اللهم یا الله مالک الملک، تو مالک تمام پادشاهی و قدرت است، یعنی مالک متصرف زمین و آسمان و جهان کلش تو هستی. تؤتی الملک من تشاء، قدرت و حاکمیت سیاسی میدی برای کسی که خواسته باشی. اگر مسلمان های حقیقی مالکیت درست مسلمان واقعی باشه، الله حکومت و خلافت بر از اینا میده. پس یا الله توی مالکیت بر هر کسی که بخوای میدی و تنزع الملک و میگیری این ملک ممن تشاء از هر کسی که خواسته باشه. اگر یا حق نداشته باشه از پیش میگیری و تعز من تشاء، عزت هم برست الله است. بسیاری کسا را مردم میخوان که به عزت بسازه، لیکن وقتی که الله عزت بده عزت هم و تذل من تشاء، و هر کسی که خواسته باشی تو ذلیل میسازی. بسیاری کسا میخوان از مخلوق عزت بگیرن لیکن ذلیل میشن، چون عزت و ذلت کی است؟ مرجوع به الله. انسان همیشه عزت خدا از الله، اما ما شما الله متعال عزت نصیب کنه. بیدک الخیر، یا الله خیر همش به دست تو هست، مالک متصرفش الله، یا الله تو هست. انک علی کل شیء قدیر. اینی از عقیده انسان مسلمانی که در مالکیت الله باید انسان عقیده داشته باشه. اینمی خالق متعال برای ما و شما در قرآن عزیز شان گفت که الله سبحانه و تعالی وقتی که خلق کننده هست حفظ کننده هست. آسمان کی حفظ میکنه؟ زمین بلند بگویم. آسمان کی حفظ میکنه؟ زمین. امی اولادای ما شما را کی حفظ میکنه؟ خیلی شده گردن اولادات یک دونه آینه که میپرتیم، چوبه که میپرتیم، اسپندش میکنیم. کی حفظش میکنه؟ الله حفظ میکنه. نه من علق تمیمة فقد اشرک. الله متعال رسول الله صلی الله علیه و کسی که نمی تاویزک ها و نمی مورگک و نمی چیزا رو در گردن شکار کنه میپرده. فهمید یعنی؟ این به این معناست که مالکیت و تصرف و کی میگه حفظ کننده را کی است؟ سعی کنید الله متعال در قرآن عظیم الشان در قسمت حفظ آسمان ها و زمین چی میگن؟ سوره فاطر آیت 41. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. إن الله يمسك السماوات والأرض. إن يقين داشته باشید. إنك بمعنای تحققت
و تیقنتو. این را چی ترجمه میکنیم؟ یقینا. یقینا من یقین دارم و من متحقق هستم. الله متعال میگه که یقینا که الله سبحانه و تعالی است که یمسک السماوات و الارض، حفظ میکنه آسمان ها و زمین، ان تزول ای که زائل شود از بین برن. ولئن زالتا، و اگر اینا زائل شوند، این امسکهما من احد من بعد، هیچ کس نمیتونه بعد از الله او را چی کنه؟ حفظ کنه. وقتی که الله بگه اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت، این نظام شمسی رو وقتی که الله خراب کنه هیچ کس نمیتونه اینو جور بکنه. در زمین بر ما شما نشان میدهه یک دفعه که زلزله میکنه کلگی، اگر این زمین تکت تکام کنه الله متعال، کس نمیتونه که چی کنه؟ بس جورش بکنه. پس الله هست که حفظ میکنه آسمان ها و زمین را. انه کان حلیما غفورا، یقینا که الله دو صفتش هست، یکی که حلیم است و دیگر غفور است. حالا در قسمت حفظ کردن انسان ها، یعقوب علیه السلام برای بچه های خود درس میده که او بچه های شما توحید ربوبیت یاد بگیرن. حفظ کننده کی هست؟ الله هست. سوره یوسف علیه السلام آیت 64. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. برادرای یوسف علیه السلام وقتی که برادر خودشان نیمونم که خود به مصر، با پدر خود گفتن که ما میخوایم این بچه تو را حفظ بکنیم و سر ما اعتماد بکن. قال هل آمنکم، یعقوب علیه السلام گفت که هل آمنکم، های شما را سر شما اطمینان بکنم، بر شما یک فرزند مامانت بودم، اطمینان کنم بالای شما، الا کما امنتکم علی اخی، مگر همون قسمی که سر برادرش بالای شما اعتماد کردن. وقت سر شما اعتماد کردن که شما برادرایش هستین، اعتماد شما دیگه پیش من ندارین. اما عقیده داشته باشیم که فالله خیر حافظا، الله بهترین حفظ کننده هست. رب الله هست. اگر شما بخواین که بکشینش یا در چاه پرتینش یا از چاه انداختن از بین بشه، الله متعال بهترین حفظ کننده است. از این خاطر بعضی اوقات انسان ها در زمین برای یک انسان فیصله میکنن. انسان ها در زمین برادرای یوسف علیه السلام فیصله کردن که یوسف بکشیم از بین ببریم. صحیح شد نه؟ الله متعال در آسمان ها فیصله کرد که یوسف علیه السلام صدراعظم شود. صحیح نه؟ آخر کار کی شد؟ الله خیر حافظا، الله بهترین حفظ کننده هست و هو ارحم الراحمین. پس حفظ کننده اولاد ما کی است؟ الله. بعضی کسا پیش جن میره که اولاد من حفظ کن، شرک در ربوبیت. بعضی کسا مورگک هیزان میکنه که مورگی حفظ کنه، شرک در ربوبیت. چقدر خطرناک است. بعضی کسا یک سنگک در گردنش میپرده، اینو چرا انداختی؟ والا این حفظ میکنه. بعضی از بعد یک مورگک هم میگیره صدف میگیره گردنش میپرده، این برای چی است؟ میگیره حفظ میکنه. متوجه هستی؟ اینا رو ببین در گردنش تو کشه اینقدر موره و ایگه باز چی که پسیست؟ والله ایگه از بلا نگاه میکنه. فالله خیر حافظا و هو ارحم الراحمین. اون مورگک که خودش رو تشناب پرد و کسی که خودش چطر مرده رو میگرد شده، او خود حفظ کرده نمیتونه. دیگر از صفات ربوبیت الله شفا دادن است. شفا دادن است. شافی الامراض کی است؟ الله است. در حدیث صحیح است که رسول الله صلی الله علیه و وقتی که کسی پیشش میآمد باز میگفت اذهب البأس رب الناس، یا الله این مرض نزدیک تو ببر که تو رب مردم هستی. یعنی دعا میکرد رسول الله صلی الله علیه و اشفی و انت الشافی. بر الله میگفت رسول الله صلی الله علیه و شفا بدی، الله شفا دهنده تو هستی. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم شفا دادن نمیتونست. ابراهیم علیه السلام هم در سوره شعراء در آیت 80 قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم
وأولكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. این در اینجا الله متعال از زبان ابراهیم علیه السلام برای ما و شما این ذکر میکنه که ابراهیم علیه السلام موجود پیغمبر بود، پیغمبر اولوالعزم بود، بچه‌هایشان پیغمبر بودن، نواسیشان پیغمبر بود، کواسیشان پیغمبر بود. این آخرین پیغمبرها هم از نسل ابراهیم علیه السلام بود. لکن ابراهیم علیه السلام میگفت و اذا مرضت وقتی که من مریض شوم فهو یشفی، من کی شفا میده؟ الله. اینا نه پیغمبر شفا داده میتونه و نه قبر پیغمبر شفا داده میتونه و نه نبیین و صدیقین و شهدا و صالحین. بسیاری کسان میره که مثلا این فلانیش از دندان جور میکنه و فلانی نفر گرده را جور میکنه و فلانی چیز. الله متعال میگه که ابراهیم علیه السلام بر ربوبیت و ایمان داشت و میگه وقتی که من خودم مریض شدم مرا کی شفا میده؟ الله شفا میده. شفا دهنده الله است و الله متعال ما و شما را عقیده راسخ قرآنی نصیب بکنه که الله را به شکل کامل بشناسیم و صفات الله را کامل بشناسیم و مطابق از او زندگی بکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.